من همیشه نقاشی میکردم. وقتی که صبح میمدم کار اداری، عصری که میرفتم میشستم نقاشی میکردم. معمولا تو این دوره اکثر شبا نقاشی کردم تا اونجا که یادم میاد تا 2-3 شب کار میکردم. بعد عادت شده بود دیگه، روز نمیتونستم نقاشی کنم. زمان دبیرستان و زمان سال اول هنرستان که تبریز بودم، کارها بیشتر کارهای رئالیستی بود، کارهایی بود که نزدیک به طبیعت بود. بعد که وارد هنرستان تهران شدم، آشنایی با هنر جدید، با هنر مدرن، یواش یواش کارم یه مقدار پیچیده در شد، مدرن تر شد. اکثر دوره‌ها من اصولا طبیعت زدم، عاشق طبیعتم. همیشه نقاشیام از طبیعت بوده. کمتر از من کسی پورتره یا فیگور دیده. و این یه دوره است تا زمان دانشگاه. سال اول دوم دانشگاه هم که تقریبا بین طبیعت و یه مقدار مدرن دست و پا می زدم. بعد یه سری شگرد کار خودم رو پیدا کردم. در حقیقت یه المان‌هایی از طبیعت بود با یه کمپوزیسیون جدید که فضاهای بزرگ چشمانداز تو کارام میاد، که اینو از مینیاتورهای ایرانی گرفتم که افقا همیشه بالاست و زمین خیلی مطرحه. فضاهای باز و تاشایی که مینیاتور داره فضاهای صاف و تختی داره که تو نقاشی های منم تو این دوره همینطوریه. یه خط افق بالاست و یه سطح بزرگه، مثل این که یه دید عقابی از بالا نگاه کرده و یه دید رو به رو. این دوتا دید رو قاطی کردم و یه پرسپکتیو خاصی این نقاشی ها رو ارائه میدم. بعد این دوره یه دوره علاقمند شدید به آبرنگ شدم که یه نمایشگاه از کارهای آبرنگم تو گالری، اسمش یادم نمیاد اسم گالریه، اونجا گذاشتم. بعد این دوره چند سالی به کارهای کویری پرداختم. یه سری کارام چشماندازهای کویرن، تمام زمین‌های بزرگ رنگ کویر و یه خونه‌هایی از کویر. از این دوره کارام تو آرشیو موزه معاصر هست و یه سری کارم که از طبیعت، از شیروانی‌های خونه‌های شیروانی شمالی و کوهستانی ایران نقاشی می‌کردم که چند تا از این کارا تو گنجینه موزه معاصره. بعد این دوره به این کارام رسیدم که چه ساله به اینا رسیدین؟ سال 80-79 شروع کردم این کارا رو. چند تا نمایشگاه از این کارام دادم که آخرش 2 سال پیش بود که کاتالوگش هست. پدرم با اینکه کارمند راهن بود، اهل هنر بود، نقاشی بود. ما 7 برادر رو جمع میکرد، صبح خیلی زود میبرد کنار شهر. اون موقع تبریز قسمت شمالش سبز بود، باغا و اینا بود، همون جایی که باغ مشه بهش میگن. بعد اونجا یه سری باغ بود و قهوه خونه بود و کوهپایه بود و اینا. ما رو میبرد اونجا تفریح و گردش. اینا تو ذهن من اثر گذاشت. بعد که اومدیم تو خانه‌های سازمانی راه آهن، تو خود ایستگاه راه آهن تبریز، برعکس ایستگاه راه آهن تهران، در یه منطقه سرسبز و کشاورزی بنا شده بود. دیگه اونجا گستره‌های بزرگ دشت و کشت و کار و درخت و اینا پر بود و از اونجا همیشه افقا رو خیلی اون بالا می دیدم. بنابراین علاقمند شدم به
طبیعت. من توی یکی از مسابقات رو کنم مثلا یکی میگه که مکتب تبریز، مکتب اصفهان، چیزی به اسم مکتب تبریز داریم؟ مکتب که به اون معنای عامش نه، ولی یه جورایی یه فضاهای نقاشی یا طبیعت زدگی در نقاشی های بچه های تبریز هست که اسمش گذاشتن مکتب تبریز. ولی مکتب خیلی لغت مناسبی برای این کار نیست. یه شیوهی، فقط میشه گفت شیوه. من از طبیعت بیرون نمیرم، برای اینکه اصولا همه چیز از طبیعت گرفتم، حتی رنگ و فرمو از طبیعت میگیرم و با اینکه کارم به طرف کار آبستره رفته و چیزی از المان‌های طبیعت وجود نداره، ولی کارمو که نگاه میکنین فقط منظره میبینید، طبیعت میبینید. من عاشق کادر مربعم. به نظر من کاملترین شکل موجود در هندسه مربعه. خیلی برایم آرامش دهنده است. وقتی حتی رو کادر مربع کار میکنم اصلا احساس آزادی میکنم. کادر وقتی باریک و مستطیل‌های باریک میشه کاملا استرس دارم و خیلی برام سخته. رنگا را تو بازتاب طبیعت بیشتر از طبیعت میگیرم. تمامی این کارها رو اگر نگاه کنید شالیزارها رو به نظر میاد یا گندمزارها یا کشاورزی شده به نظر میاد. در همه نقاشی های من نگاه کنید یه سطح روشن همیشه هست. هر چقدر دور بر تاریک و تیره باشه همیشه روزنه نور وجود داره. این نقاش که به یه جایی میرسه سعی میکنه کارشو قوام بده، دیگه از این شاخ به اون شاخ نمیبره.